سلام، اینجا کانال پروانه کوکینگه و امروز میخوایم با هم دسر سیب و لبو درست کنیم. لبو خواص بسیار زیادی داره و از اون ریشه‌هایی هستش که توی فصول سرد بیشتر پیدا میشه. سیب هم که خواص ضد سرطانی و خواص بسیار زیادی داره که معرف و حضور همه هست. پیاز هم ویتامین و املاح بسیار زیادی داره، تو فصول سرد توصیه میشه مصرف بشه. مواد لازم رو اگه بخوام مقدارش رو بگم براتون، یه دونه لبو هست تقریبا متوسط، 2 تا سیب میخوایم از هر نوع و رنگی که دوست داشته باشیم، یه پیاز متوسط، 50 گرم کره میخوایم، 2 قاشق غذاخوری شکر و آب یه دونه لیمو ترش درشت یا 2 قاشق غذاخوری آب لیمو. ظرفی رو که میخوایم توش دسر رو بپزیم با کره چرب میکنیم، میذاریم کنار. فرم 200 درجه سانتیگراد روشن میکنیم، میذاریم گرم شه. با لبو شروع میکنیم، پوستش میکنیم و مربعی خردش میکنیم. لبوهای خرد شده رو میریزیم توی ظرفی و کنار میذاریمش. شروع میکنیم به پوست کندن سیب ها. از هر سیبی که دوست دارید و در دسترستون هست استفاده بکنید. سیب ها رو که پوست کندیم با همون سایزی که لبو رو خرد کردیم با همون اندازه سیب ها رو هم مربعی خرد میکنیم. بعد از اون نوبت پیازه. پیاز رو باید نگینی خرد بکنید، نباید دیگه اندازش مثل سیب و لبو باشه، یه خورده ریزتر خردش کنید. پیاز نگینی خرد شده رو با سیب و لبو مخلوط میکنیم. حالا وقت اضافه کردن کره است، میتونیم کره رو خرد بکنیم و با این لبو، سیب و پیاز مخلوط کنیم یا کره رو ذوب بکنیم. اول اینها رو با هم مخلوط کنیم، بعد کره ذوب شده رو بریزیم روش. کره رو که اضافه کردیم اینا رو مخلوط میکنیم، روش شکر رو میپاشیم و آب لیمو رو میریزیم. اگر لیمو تازه در دسترستون نبود میتونید 2 قاشق غذاخوری آب لیمو اضافه بکنید. شکر رو میپاشم، آب لیمو رو هم میریزم. حالا باید ظرف رو درش رو ببندیم و بذاریمش داخل فر. اگر ظرفتون دردار نبود مشکلی نیست، میتونید روی اون رو با این فویل های ضخیم که مخصوص پخت و پز هست بپوشونید، 1-2 تا سوراخ خیلی کوچیک بزنید و بذارید داخل فر 200 درجه به مدت 20 تا 30 دقیقه. اگه میخواد روی گاز بپزید میتونید تو این تابه های 2 طرفه بپزید که باعث میشه کمک بکنه یک دست پخته بشن قسمت بالایی و پایینی این دسر ما به همین راحتی و به همین سادگی آماده شد. در این حال پر از خاصیت و رنگ هست. امیدوارم درست کنید و ازش لذت ببرید.